سلام، امروز اومدم یه بازی رایگان PS5 و PS4 رو بهتون معرفی کنم که توی استور پلی استیشن موجوده و میتونید ساعت‌ها باش سرگرم شید. اسم بازی هستش War Robots Frontiers. پس با من آماده شید که هم بازی رو براتون معرفی کنم، هم یه بررسی کوچیک روش انجام بدم. قبل از هر چیز خیلی ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و اگه دوست داشتید کانال من رو سابسکرایب کنید. مرسی. بریم سراغ بخش اول، اتصالات. خب ببین بچه‌ها، بازی بیسش آنلاین محوره. به شدت یه بازیه که میخواسته شبیه اثر آرمورد کور میازاکی باشه، ولی خب این بازی آنلاینه و باید توی تیم‌های 6 نفره به 6 نفره با هم دیگه رقابت کنید. از نظر اتصالات به راحتی با DNS روی کنسول PS5 وصل میشه. DNSی که من استفاده کردم به راحتی وصل شد الکترو بود و مشکلی توی وصل کردن DNS و حتی اینی که ایمیل و اطلاعات خودتون اونجا ثبت کنید نداشت. بریم سراغ بخش دوم، منوی بازی. منوی بازی روونه ولی یه خورده پیچیده است. یه خورده که شاید بهتون بگم خیلی بیشتر پیچیده است. مثل بازی کالاف میمونه، با R1 L1 عوض میشه صفحات بازی، ولی حقیقتا من از منوی بازی خوشم نیامد و میتونست یه راهنمای کوچولو و جمع و جور بذاره کنارش که بشه از منوش استفاده بهتر و راحتی کردش. به نظر من منوش یه خورده جای کار داره و میتونه یه کوچولو بهتر شه. بخش سوم، داستان احتمالی. حقیقتا بازی داستان خاصی نداره. یه سری افرادن که جوین این مسابقه میشن و حالا ممکنه اون افراد از معلولیت خاصی داره بودن و وارد این ربات ها میشن، داخل این ربات ها میشن، ربات ها رو کنترل میکنن و با هم دیگه به رقابت میپردازن. کلا بازی این شکلی مثل این بازی و بازی قبلی که براتون معرفی کردم آف د گرید اونقدر داستان خاصی ندارن و بیشتر سعیشون بر اینه که یه خورده پلیر داشته باشن و بتل پس بفروشن و چیزی که مطرحه اینه که میگن بیزنس پلیز. بخش چهارم، گرافیک و نحوه اجرا. ببین بچه، نسخه‌ای که داره براتون پلی میشه و من ضبط کردم ازش نسخه PS5 بازیه. حقیقتا بخش گرافیکش واقعا جذاب بود. روی زمین که راه میرید رباتتون قشنگ احساس سنگینی میکنید که یک ربات سنگین و انگار یه تانک داره روی زمین راه میره. جای پای رباتتون روی زمین میمونه و قشنگ اون سنگینی و اون ترکایی که میخوره رو احساس میکنید. واقعا بازی نسل نهمیه، درسته که برای PS4 هم عرضه شده ولی نسخه PS5 بهش قشنگ افکت‌ها جالبن، افکت‌های انفجار، قشنگ محیط تخریب پذیری داره، گرافیک هنری و بصری زیباه و اونقدر باید اندازه خودش بهش نگاه کنید دیگه و نباید بیشتر از یه حدی ازش توقع داشته باشید. حجم حدودی بازی فکر کنم حدود 10 گیگا باشه، اونقدر زیاد نیست، در حد خودش. واقعا گرافیکش خوبه. ما داریم بازی رو در حد خودش مقایسه میکنیم. خب معمولا این بازی رو نمیشه با کال آف دیوتی که 100 گیگ مقایسه کرد. در حد خودش گرافیک جذابی داره و میتونه یه خورده مدت‌ها شما رو سرگرم کنه. نکته دیگه‌ای که داره تو بخش گیم پلی بهتون میگم که میتونید با دوستاتون چند نفری تیم شید و به نبرد ربات‌ها برید. بریم سراغ بخش 5، گیم پلی. ببین بچه‌ها، گیم پلی بازی کاملا کند و سنگینه. یعنی چی؟ رباتی که دارید اصلا شبیه بازی مثل آرمورد کور یا بازی‌های شبیه این نیست. شما سری نیستید، نمیتونید با رباتتون داج بدید مثل تایتان فال نیستش. رباتتون کاملا سنگین راه میره. حداقل چیزی که من دارم میبینم و ربات‌های اول بازی که بهتون میده ربات‌های سنگینی هستن. قشنگ ربات سنگین راه میره، دیر میپره، دیر داج میده و دیر هم تیر میزنه. ریلودای طولانی داره. حالا شاید با آپگریدهای که شما رو رباتتون انجام میدید بهتر شه. اما گیم پلی بازی سنگین، کلا سبک بازینه. یه سری ممکنه حال کنن باشه، یه سری ممکنه حال نکنن. من حقیقتا خوشم اومد و جالب بود. خوب گیم پلیشو پیاده کردن. گیم پلیش هم روونه و اوکیه. یه سری رباتتون ابیلیتی داره. با L2 که تیر میزنه، با R1 ریلود میکنه، با L2 اونور نشونه میگیره و با L1 هم داج میده. تمام این روندا کند توی بازی. با مثلا یه سری مربع، دایره و مثلث هم ابیلیتیتون تو بازی اجرا میکنین. مثلا رباتتون موشک میزنه، میسل پرت میکنه،
شیلد دور خودش میزنه، تیر بی‌نهایت میشه و این ابیلیتی ها رو داره بستگی به رباتی که ازش استفاده میکنید و سبکی که دارید توی بازی. بازی میگم گرافیک اوکی، خوب اجرا میشه روی PS5. اینو من تو بخش فکر کنم گرافیکی ها رفت بگم، اسمود و راحت اجرا میشه، FPS خوبی بهتون میده، حجم بازی هم کم هستش، گان پلیش اوکیه، ولی میگم بازی کنده، اونم به خاطر نوع رباتایی که شما دارید. یعنی کلا نبرد رباتیکی که شما دارید نبرد رباتیک خیلی سال آینده نیست. یعنی انگار ربات‌ها رو جدید ساختن، یعنی همین چند سال خود ایلان ماسک اینا رو ساخته و ربات‌ها کندن، هم بعضیاشون دیر تیر میزنن، هم دیر راه میرن، کلا سبک تنده. ولی چیزی که هستش اینه که فکر نکنید که خب الان رباتتون کنده سریع هم تو نبرد داغون میشه. نه، خیلی باید تیر بخورید تا بترکه. یه سری نقاط حساس داره رباتتون که اونا رو که بیشتر تیر بزنید و جون اون قسمت رو کم کنید، همون قسمت اگه بزنید پشت سر هم، اونجا رباتتون منفجر میشه، ربات حریف. و هر حریف اگه بخوام بهتون بگم یه بخش سر داره، بخش دست و پا داره و بخش بدن چست داره. هر کجا که بیشتر آسیب پذیریش بیشتر پلیرهای دیگه بهش تیر زده باشن، همونجا رو بزنید اون ربات حریف زودتر میترکه و نابود میشه. کلا سبکش همین. همه ربات اول بازی شیلدی دارن. این اول که شما شروع میکنید به تیر زدن اول شیلدشون از بین میگم اصطلاحی که میخوام اینطور بگم سگجونن، یعنی به این راحتی طور که بازی کنده ولی شما هم سگجونید. حالا یه سری ربات هست که خیلی سگجونتر، رباتای سنگینن، میشه اصطلاح میگه رباتای دیفنس، ربات اتک زودتر میمیرن. ولی در کل بازی که با توجه به اینکه رایگانه و پلاس هم نمیخواد و سروراش هم اوکی و اونقدر ما رو تحریم نکرده، برخلاف بعضی بازی‌ها مثل مارول رایوالز که اصلا نمیتونیم با DNS وارد شیم، اوکی و اینجا تیک قابل قبول رو میگیره به نظرم. بخش ششم آپدیت و مچ میکینگ. آپدیت های بازی اوکیه، اونقدر من مشکل باگی توی بازی ندیدم. اما بخش مچ میکینگ بازی، ببینید بازی اونقدر معروف نیست دیگه. یعنی مثلا شما رو مقابل بات میندازه یا تو تیمتون بات هم دارید. مثلا میگم من یه مچی پلی کردم، من و یه شخص واقعی بودیم، 4 تا بات تو تیم ما، تیم مقابلم یه شخص واقعی یعنی یک پلیر بود با یه پلیر دیگه فکر کنم و 4 تا بات هم تو تیم اونا بود. خوبیش اینه که مچ میکینگش سریع، نمیاد مثلا همه رو پلیر پیدا کنه، چون پلیر اونقدر نداره دیگه، خدای بازی اونقدر معروفی نیست. ولی اینجا هم به نظر من تیک قابل قبول با توجه به حجم بازی رو میگیره. کلام آخر، وار ربات فرانتیرز به نظر من یه تجربه رایگان و خوب رو از یه بازی شبیه ساز رباتیک بهتون ارائه میده و با توجه به گرافیک قابل قبول و گام پلی اوکی که داره، میتونه شما رو حداقل برای چند ساعت سرگرم کنه. به نظرم اگه بازی تفنگی میخواد و میخواید که رایگان هم باشه و یه خورده تو حال هوای رباتیک هم باشه، این بازی گزینه مناسبی برای شماست. نقطه ضعفی که داره اینه که پلیر دیر پیدا میکنه، ربات‌ها به شدت کند، شاید اگه یک خورده سبک بازی و سرعتی میکرد و از این ریل بودنش کم میکرد، به نظر من بهتر بودش. مپ‌های بازی اونقدر گسترده و بزرگ نیستن و بعد این مدت براتون تکراری میشن و منوی بازی هم به نظر من ضعیف و خیلی شلوغه. اما در کل اگه یه تجربه جدید میخواید، این بازی به تازگی هم اضافه شده به کنسول ها و توی بخش فری تو پلی استیشن میتونید پیداش کنید و لذت ببرید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنون میشم که منو حمایت کنید. بوس به کلتون. تا ویدیو بعدی بچه‌ها، فعلا خدا نگهدار.